امشب در 24 مانور مشترک آمریکا و اسرائیل در مدیترانه با ده‌ها جنگنده و بمب افکن. نتانیاهو تاکید کرده اسرائیل جمهوری اسلامی رو با همه گروه‌های نیابتی شکست میده. مسکو میگه درباره تهران با واشنگتن در حال گفتگو. همزمان اتحادیه اروپا از تهران خواسته فوراً با آژانس همکاری کنه. و مذاکره مستقیم فرستاده ترامپ با مقامات حماس درباره گروگان‌های آمریکایی و آتشبس پایدار. آکسیوس میگه هنوز توافقی حاصل نشده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رسانه‌های اسرائیلی میگن نیروی هوایی کشور به همراه نیروی هوایی آمریکا این هفته مانور نظامی مشترکی رو بر فراز دریای مدیترانه انجام دادن. در این آزمایش ده‌ها جنگنده، هواپیمای سوخت‌رسان و بمب افکن‌های استراتژیک B-52 شرکت داشتند. منابع ارتش اسرائیل به رسانه‌ها گفتند با توجه به تغییرات و تهدیدها در خاورمیانه این مانور از اهمیت راهبردی برخوردار بوده. همزمان بنیامین نتانیاهو از عزم اسرائیل برای شکست جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش خبر داده. نخست وزیر اسرائیل در مراسم تحلیف رئیس جدید ستاد کل ارتش این کشور گفته حکومت ایران و گروه‌های نیابتیش خواهان نابودی اسرائیلن، ولی این کشور همه اونها رو شکست میده. ما هرگز اراده خود را در نبردهای اخیر از دست ندادیم. مأموریت‌هایی برای نیروهای فعال و ذخیره تعیین کردیم و ارتش اسرائیل تروریست‌های بسیاری را از پا درآورد. جمهوری اسلامی و گروه‌های وابسته‌اش به دنبال نابودی اسرائیل هستند. اما ما همه آنها را شکست خواهیم داد. ما همه گروگان‌ها را آزاد خواهیم کرد. ملت اسرائیل به دنبال پیروزی است و سرانجام آن را به دست خواهد آورد. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیومون در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، به نظر میسه که این مانور پیامی است برای تهران. بدون شک میشه گفت در شرایطی که در حال حاضر میبینید تهران در وضعیتی قرار داره که به گفته رافائل گروسی و شورای حکام بدون هیچ نوع ضرورتی غنیسازی بالای 60% رو داره انجام میده و دست کم پیش بینی دست کم دسترسی به حدود 270 کیلوگرم اورانیوم غنی شده براش وجود داره که هیچ نوع کاربردی جز جنگ و سلاح اتمی نداره. طبیعی هستش که دولت ایالات متحده آمریکا در کنار همتای خودش در اسرائیل همه موارد رو در کنار همدیگه داره ارزیابی میکنه و در واقع همه گزینه‌ها رو در روی میز نگه میداره. باید توجه بکنیم مانوری که در دریای مدیترانه انجام شده بزرگترین مانوری هستش که اسرائیل و آمریکا به طور مشترک در 2 سال گذشته با هم برگزار کردن. حضور بمب افکن‌های بزرگی نظیر B-52، هواپیماهای جاسوسی و هواپیماهای بمب افکن B-2 و چیزهای از این دست و همچنین سلاح‌های راهبردی برای حملات زمینی، هوایی و دریایی در کنار همدیگه نشان دهنده قدرت این عملیاتی هستش که دو کشور اسرائیل و آمریکا با هم برگزار کردند. ارتش اسرائیل در پاسخ به بعضی از رسانه‌های ایالات متحده تاکید کرده که آمادگی خودش رو در سطوح مختلف و اشکال مختلف داره بررسی میکنه. واقعیت این هستش که این نگرانی‌ها به رغم ادعای اینکه جمهوری اسلامی پالس‌هایی رو داره برای توافق میده و همچنین امروز پای روسیه هم در عمل به بحث مذاکرات اتمی ایران وارد شده و قرار هستش که مذاکره بشه، اما چنانچه که می‌بینید پاس‌های متفاوت و متضادی است بعضن. به رغم اینکه دولت پزشکیان با تاکید بر مذاکره وارد میدان سیاست در ایران شد، اما علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی با تاکید بر اینکه این رفتار هوشمندانه‌ای نیست مذاکره با آمریکا در عمل خط بطلانی رو کشید. سیاستی که سال‌های سال ایالات متحده آمریکا حداقل و حتی البته جهان شاهدش هستش، سیاست دوگانه جمهوری اسلامی و بازی در زمین خود جمهوری اسلامی و اشکال مختلف که هیچ وقت شانسی رو برای تصمیم قطعی برای جهان به خصوص آمریکا ایجاد نکنه. و حالا چنین مانوری با توجه به دیگر فعالیت‌هایی که ایالات متحده آمریکا داره انجام میده، از جمله حرکت هواپیما پهپادهای جاسوسی ترایتون که یک پهپاد فوق برد بلند هستش که 24 ساعت پرواز میتونه بکنه و گزارش‌هایی که در ارتباط با پرواز این پهپادها در مناطق نزدیک
نزدیک به مرزهای ایران به خصوص در جزیره کیش در روزهای گذشته، یعنی روز سوم ماه فعلی و ماه مارس گزارش شده که این هواپیما از امارات متحده عربی این پهپاد بلند شده و عملیاتی رو در منطقه انجام داده، نشون میده که رصدهای جاسوسی ایالات متحده هم افزایش پیدا کرده. تحلیل‌های بسیار از کارشناسان نظامی و امنیتی بر این هستش که دست کم در طول یک ماه گذشته حجم بسیار زیادی از فعالیت‌های اطلاعاتی و شناسایی ایالات متحده آمریکا در مرزهای جمهوری اسلامی کاملا بارز هستش و در چنین شرایطی به نظر میرسه که در کنار هم گذاشتن این مسائل از جمله مانوری که در دریای مدیترانه انجام شده، اظهارات وزیر خارجه اسرائیل و همچنین رئیس ارتش اسرائیل و همچنین خود شخص نتانیاهو در ارتباط با اینکه جمهوری اسلامی قابل اعتماد نیست و همیشه گزینه حمله وجود داره و چنین مانوری به نظر میرسه یا ابزارهای پرقدرتی محسوب میشن که ایالات متحده آمریکا تلاش میکنه نشان دهنده این باشه که جمهوری اسلامی باید به طور جدی و با امتیازهایی که ایالات متحده آمریکا میخواد بر سر میز بشینه و یا این که به این باور مجموعه دستگاه اطلاعاتی و نظامی در غرب به خصوص در آمریکا و اسرائیل رسیده باشند که جمهوری اسلامی تصمیم بر این نداره و بازی دوگانه سیاستی که در طول سالهای گذشته برای ادامه بقای جمهوری اسلامی استفاده کرده. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از سوی دیگر استودیو ما در واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن و منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما هستند. آقای ندیمی، برداشت شما از این مانور چه هست؟ آیا هدفش ایران هست و چقدر فکر میکنید که سیگنال مهمی میتونه به تهران بفرسته؟ درود بر شما فرداد خان جناب امیر. خب طبیعتا وقتی که این چنین مانوری در یک شرایطی مثل الان انجام میگیره، پیام سیاسی خیلی مهم هست در و انجام مانور در آسمان مدیترانه نشون دهنده این هستش که نیاز به این بوده که یک فضای بزرگی در دسترس باشه، ماموریت دوربرد انجام بگیره، مشابه همون بردی که از اسرائیل برای رسیدن به ایران مورد نیاز هست و این خودش یک پیام مشخصی هست به ایران. و اینکه این اقدام مشترک و این مانور مشترک آمریکا و اسرائیل شامل هواپیماهای بمب افکن سنگین و انواع هواپیماهای جنگنده میشه، باز هم یک پیام به ایران هستش که این عملیاتی که یک روزی ممکن علیه تأسیسات هسته‌ای شما انجام بگیره، اگر شما خیلی جلو برین یا بخواید بمب هسته‌ای درست بکنین، طبیعتاً میتونه شامل یک اقدام مشترک به وسیله آمریکا و اسرائیل باشه. یک تلاشی هست برای تقویت و یادآوری قدرت بازدارندگی مشترک ایالات متحده و اسرائیل، ولی این نکته رو باید یادآوری بکنم که چیز جدیدی نیست مانورهای مشترک بین آمریکا و اسرائیل و در سالهای گذشته مانورهای جونیپر اوک سال 2023 که از بزرگترین مانورها بود با 120 هواپیمای جنگنده بمب افکن و بیش از 80 تن بمب و موشک استفاده شد در اون مانور. همینطور مانورهای جونیپر فالکون و جونیپر کوبرا که مقدار تخصصی تر هست، بیشتر زمینه‌های مربوط به پدافند هوایی و موشکی رو در بر می‌گرفته، به طور مرتب به وسیله آمریکا و با شرکت آمریکا و اسرائیل و گاهی کشورهای دیگه انجام می‌گیره تا طرح‌های عملیاتی رو بروزتر بکنن و به اصطلاح همکاری و اینتراپرابیلیتی، یعنی همکاری و توان عملیات مشترک رو بین آمریکا و اسرائیل افزایش بدن، به ویژه اینکه اگر یه روزی قرار باشه حمله عمده‌ای به تأسیسات هسته‌ای ایران انجام بگیره، واقعا کمک ایالات متحده لازم خواهد بود و به ویژه از نظر هواپیمای سوخت‌رسان و توانایی اطلاعاتی و همینطور جستجو و نجات. و چنین آزمایش‌های به ویژه از نظر سوختگیری هوایی خیلی مورد نیاز هست که خلبان‌های اسرائیلی بتونن تمرین بکنن سوختگیری از هواپیمای آمریکایی رو، دقیقاً همون نوع هواپیمایی که اسرائیل سفارش داده ولی هنوز دریافت نکرده و از نظر عملیاتی، از نظر ارتباطات به ویژه و انتقال داده‌ها بتونن کاملا هماهنگ بشن و با همین همکاری و سیستم‌ها رو چک بکنن، بتونن کاملا این عملیات رو در صورت لزوم بتونن با همکاری یکدیگر انجام بدن. آقای امیر، این مانور فقط چند روز بعد از صحبت‌های آقای نتانیاهو
انجام میشه که گفته بود همه آن تجهیزاتی رو که اسرائیل برای تضعیف و هدف قرار دادن گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی نیاز داره از آمریکا دریافت کرده و در این حال خبرهایی میشنویم از اینکه مسکو شاید میانجیگری بکنه بین ایران و آمریکا. فکر میکنید الان دولت آقای نتانیاهو کجا ایستاده در مورد موضوع ایران؟ گزینه نظامی گزینه اولش روی میز هست یا فکر میکنید چشم دوخته به احتمال یک مذاکره بین تهران و واشنگتن؟ مسلم این است که از دیدگاه تصمیم گیرندگان اسرائیلی جز یک حمله هوایی گسترده، جز نابود کردن تأسیسات اتمی و هسته‌ای و موشکی، جز به منهدم کردن سانتریفوژها، جز منفجر کردن یا خنثی کردن ذخایر اتمی ایران خطر برطرف نخواهد شد. ما در گذشته دیدیم که برجام امضا شد ولی چون تأسیسات اتمی ایران دست نخورده باقی ماند، در لحظه‌ای که اراده کردن آمدن و دوباره غنیسازی رو و پیشرفت به سوی تولید بمب هسته‌ای رو به آسانی از سر گرفتن. اسرائیل به هیچ چیز دیگر جز نابودی کامل تأسیسات اتمی رژیم ایران بسنده نخواهد کرد. ولی مشکلاتی الان در پیش هست و مراحلی وجود داره که اسرائیل باید اونها رو در نظر بگیره و از جمله اینکه الان دولت پرزیدنت ترامپ در 3 محور داره فعالیت میکنه. محور کم اهمیت‌تر و تازه‌تر این است که تماس‌هایی با دولت روسیه برقرار هست که اگر ایالات متحده حاضر بشه به حساب اوکراین امتیازاتی به روسیه بده در جنگ، میخواهد که روسیه تلافی بکنه و فشارهایی رو بر حکومت ایران وارد بکنه که به درخواست آقای ترامپ برای دادن امتیازات و صرف نظر کردن از برنامه کمک بکنه. محور دومی که آقای ترامپ روش فعالیت گسترده داره افزایش تحریم‌های حداکثری، فشارهای مالی بر حکومت ایرانه. ولی محور سوم که مهمترین محور هست هشدارهای نظامی هست و از جمله عملیاتی است که ارتش آمریکا حدود 10 روز پیش در آسمان‌های اروپا انجام داد. از سوی دیگر افزایش اختیارات ارتش آمریکا برای اقدام کردن نه فقط بر علیه کشورها بلکه علیه افراد و همچنین یک مانور کوتاهی رو، ما زیاد جزئیاتش رو نمیدونیم، یک مانور کوتاهی رو همراه با نیروی هوایی اسرائیل بر فراز اروپا انجام دادن و الان خبر میرسد که مانور گسترده تری رو در حوزه خلیج در دریای مدیترانه انجام دادن و همچنین گزارش دیگر دایر بر این که یک پهپاد آمریکایی در جنوب ایران در خط مرزی آبی ایران مشغول عملیات تجسسی هست. اینها همه رو جمع بکنیم و با توجه به اینکه امروز قرار بود که فرمانده سنتکام در مراسم سوگند انتصاب رئیس جدید ستاد ارتش اسرائیل حضور داشته باشه و تماس‌هایی که بین وزیر دفاع اسرائیل و وزیر دفاع جدید ایالات متحده برگزار شد و در پایان آن وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرد که هماهنگی و همگامی و همنوازی کاملی بین اسرائیل و ایالات متحده وجود داره. اینها همه نشان این است که حمله هوایی بدون حمله هوایی اسرائیل به نتایج خودش نخواهد رسید، ولی دلایلی وجود داره که وقوع این حمله رو به تعویق میاندازه که اگر وقت باشه من بعداً توضیح خواهم. حتما در سال بعدی بهش میپردازیم. آقای ندیمی، بسیار در این به خصوص ماه‌های اخیر شاید سال‌های اخیر دیدیم که این هواپیماهای B-52 مانورهای زیادی دادن عمدتاً بر فراز
اقیانوس دریای مدیترانه، ولی همطور در بخش‌های دیگری از خاورمیانه. ولی خیلی ها میگن که این هواپیماهای بسیار سنگین هستن، احتمال ورودشون به حریم هوایی ایران میتونه شرایط اونها رو بسیار پیچیده بکنه با پدافندهای هوایی که جمهوری اسلامی همین الان در اختیار داره. آیا واقعا در یک حمله واقعی عملیات واقع بینانه این هواپیماها امکان نفوذ به داخل حریم هوایی ایران رو به نظرتون خواهند داشت؟ حریم هوایی ایران بشه، اگر برخی منابع صحبت از این موضوع میکنن، بی اطلاعیشون از مسائل نظامی و هوانوردی هستش. B-52 هم تو که فرمودید هواپیمای بسیار بزرگ و آهسته‌ای هست و به هیچ وجه اگر یک زمانی در دوران جنگ سرد برای نفوذ به حریم هوایی شوروی سابق در ارتفاع خیلی پایین استفاده میشد، قرار بود استفاده بشه و تمرین‌های مرتب انجام میشد و آماده باشه 24 ساعته وجود داشت، اون مال اون زمان بود. ولی الان شرایط عوض شده و هواپیمای B-52 که در خدمت نیروی هوایی آمریکا هستند صرفاً قرار هستش که به عنوان در حقیقت کامیون موشک‌های کروز استفاده بشن و هر کدوم از این بمب افکن‌ها بیش از 20 موشک کروز میتونن حمل بکنن و موشک کروز بستگی به مدلش بین 1500 تا بین 1200 تا 2300 کیلومتر برد دارن و میتونن اهداف خودشون رو تا مناطق مرکزی ایران از جمله سایت‌های هسته‌ای در اصفهان، در عراق و نتنز مورد حمله قرار بدن، وقتی که این موشک‌ها در خارج از حریم هوایی ایران از یک فضای امنی شلیک میشن به سمت اهدافشون در داخل ایران. حالا این موشک‌های کروز چه تعدادیشون بتونن به هدف برسن و ایران که خب البته در سال‌های اخیر تلاش‌های زیادی کرده که سیستم‌های پدافندی بسازه، طراحی کنه، بسازه و به خدمت بگیره که به ویژه برای نابود کردن موشک‌های کروز طراحی شده، تا بالا چقدر ایران موفق باشه که این موشک‌ها رو در میانه راه رهگیری بکنه و سرنگون بکنه، چون موشک‌های کروز معمولا سرعت پایینی دارن ولی در این حال در ارتفاع خیلی پایین هم پرواز میکنن و مسیر غیر قابل پیش بینی دارن. اون حالا یک بحث دیگه است، ولی استفاده از بمب افکن‌های B-52 صرفاً برای شلیک موشک‌های کروز از فاصله ایمنی از حریم هوایی ایران انجام خواهد شد و این بمب افکن‌های B-2 هستند. B-2 که از ویژگی‌های پنهانکاری راداری در طراحیشون استفاده شده و این بمب افکن‌ها میتونن به خوبی به عمق حریم هوایی ایران نفوذ بکنن با کمک پوشش جنگ الکترونیکی که هواپیماهای دیگه براشون تامین میکنن و اهداف خودشون رو از فاصله بسیار کمتر مورد حمله قرار بدن. بمب‌های سنگرشکنی که که B-2 میتونه حمل بکنه لازم هستش برای اینکه صدمه سختی بتونه به تأسیسات فوردو و همینطور تأسیسات نتنز، به ویژه بخش جدید تأسیسات نتنز که در کوههایی در اون نزدیکی داره ساخته میشه بتونه بزنه. این بمب‌های GBU-57 بمب‌هایی هستن که بیش از 14 تن وزن دارن و میتونن تا 21 متر بتون مسلح و سنگ رو داخلش نفوذ بکنن و واقعا نیاز دارن برای حمله و ناکارآمد کردن تأسیسات فوردو. چند بمب همزمان رها میشه و هر بمبی میتونه از حفره‌ای که بمب اول ایجاد کرده به مسیرش ادامه بده تا بتونه در داخل اون تأسیساتی که در دل کوه ساخته شده بتونن نفوذ بکنن و هدفشون از بین ببرن. همون کاری که در ابعاد کوچکتر برای نابود کردن بانکر آقای نصرالله در بیروت انجام شد، یعنی بیش از 80 بمب سنگرشکن BLU-109 اسرائیل استفاده کرد که بتونه دنبال هم وارد بشن و نفوذ بکنن تا اینکه بتونن به اون مرکزی که در زیر چندین متر، 10 متر زیر زمین و زیر بتون آرم مستقر هستن بتونن برسن. پس بنابراین مأموریت‌های هر کدوم از این هواپیما فرق می‌کنه. B-2 برای نفوذ به عمق حریم هوایی ایران هست و هواپیماهای B-1 و B-52 برای شلیک موشک. آقای امیر، طبیعتا ایران هم اینها رو داره رصد میکنه، این اتفاقات در خلا که داره نمیفته. تا اینجا به نظرتون چطور تهران بازی کرده در این شرایط بسیار پیچیده‌ای که از یک طرف دونالد ترامپ روی کار آمده، از طرف دیگه اسرائیل در آستانه احتمالاً یک واکنش نظامی است؟ آنچه که رژیم ایران رو در مرحله کنونی بسیار بسیار نگران میکنه
این نبود یک سیستم دفاع ضد هوایی هست. یک هیئت بلندپایه نظامی و فنی از روسیه در حال حاضر در تهران به سر میبره و در مراکز موشکی و غیره مشغول گشت و بررسی هست که ببینه چطوری میشه اون پدافندهای ضد هوایی رو که اسرائیل در عملیات چند ماه پیشش به کلی نابود کرد دوباره بازسازی بکنه. از این نظر حکومت ایران بسیار بسیار نگرانه و مانورایی رو انجام دادن، ولی این مانورها هیچ ارزش واقعی نداشت. الان اسرائیل با توجه به اون همکاری ها و همصدایی هایی که بین دولت پرزیدنت ترامپ و اسرائیل هست دوباره برنامه های حمله به تأسیسات اتمی ایران رو مورد بازنگری قرار داده، به ویژه سلاح‌های تازه‌ای که از ایالات متحده گرفته. این واقعیت که الان فرمانده جدید ستاد کل ارتش اسرائیل ایال زمیر از امروز مراسم سوگند رو ادا کرد، باید یک چند روزی فرصت داشته باشه که برنامه ها رو دوباره از نو مورد بررسی دوباره قرار بدن و با توجه به امکانات جدیدی که پیش آمده برنامه حمله رو انجام بدن. این پرسش که آیا اسرائیل در انجام این حمله از پشتیبانی هواپیماهای سنگین B-2 و B-52 و هواپیماهای دیگر آمریکایی برخوردار خواهد شد یا نه، خیلی از نظر شیوه فعالیت ارتش اسرائیل نیروی هوایی این کشور بسیار بسیار مؤثره. ولی آنچه که در اسرائیل برخی منابع خبری میگویند این است که در حال حاضر ایالات متحده، دولت پرزیدنت ترامپ با اینکه فشار حداکثری آورده و با اینکه تهدیدهای نظامی رو ملموس‌تر کرده، ولی در حال حاضر آقای ترامپ هنوز خیال نداره که گزینه نظامی رو به مورد اجرا قرار بده. یادآوری میکنیم که در مراسم استماع معاون امور استراتژیک وزیر دفاع آمریکا فرد سوال شونده قاطعانه جواب داد که بله گزینه نظامی روی میز هست، ولی هنوز ما به مرحله نرسیدیم که دولت پرزیدنت ترامپ به این باور برسه که از طریق مذاکرات سیاسی نمیشه به نتیجه رسید و بهتر است که به گزینه نظامی روی بیارن. آنچه که در اسرائیل شدیداً مورد نگرانی هست این پرسش هست که اگر آقای ترامپ و واقعاً آقای ترامپ در مرحله کنونی میخواهد که از طریق مذاکرات سیاسی و دیپلماتیک مسئله رو حل بکنه، چه مقدار زمانی رو برای اون قائل خواهد شد. اسرائیل نگرانه که وقت داره میگذره و بهترین است که حمله هوایی هرچه زودتر انجام بشه، به خاطر اینکه حتی اگر ایالات متحده با حکومت ایران وارد گفتگو بشه بسیار بعید است که رژیم ایران حاضر باشه که تمام شرایط ایالات متحده رو بپذیره. نگرانی در اسرائیل این است که ممکنه توافقی حاصل بشه که تأسیسات اتمی بر جای خودش باقی بمونه ولی رژیم ایران فعالیت هسته‌ای رو متوقف بکنه و این نشانه آن خواهد بود که هر موقع در آینده رژیم ایران اراده بکنه دوباره میتونه این تلاش رو از سر بگیره و ممکن است که اسرائیل یک فرصت طلایی رو از دست بده. ممنونم. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم، و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. سپاس. کرملین گفته در نشست عربستان سعودی برای مذاکره درباره صلح اوکراین موضوع ایران هم بین روسیه و آمریکا مورد بحث قرار گرفته، اما ابتکار مشخصی مطرح نشده. دیمیتری پسکوف، سخنگوی کرملین، گفته انتظار میره ایران موضوع مذاکرات آینده مسکو با واشنگتن هم باشه. به گفته پسکوف در ریاض پیشنهاد شده که این مسئله به عنوان یک حوزه مستقل از گفتگوها و مشورت‌های آینده تعیین بشه. در همین حال با افزایش نگرانی در غرب از فعالیت‌های هسته‌ای ایران، اتحادیه اروپا از آژانس
آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خواسته یک گزارش جامع و جدید از میزان همکاری ایران منتشر کنه. اتحادیه اروپا گفته از این گزارش برای تصمیم گیری در جلسه بعدی شورای حکام درباره برنامه هسته‌ای ایران استفاده می‌کنه. اتحادیه اروپا از تهران خواسته بدون تأخیر اطلاعات و دسترسی لازم رو برای راستی آزمایی برنامه هسته‌ایش فراهم کنه و اجرای پروتکل الحاقی رو از سر بگیره تا آژانس بتونه عدم وجود فعالیت‌های مخفیانه رو تایید کنه. سمیرا قرایی خبرنگارمون از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، چه میدونیم در مورد نقشی که احتمالاً مسکو میخواد بازی بکنه بین تهران و واشنگتن؟ چیز زیادی نمیدونیم، ولی میدونیم که بحث مذاکرات هسته‌ای ایران در مجموع بحران هسته‌ای ایران الان یک سرش به روسیه داره پیوند میخوره. روز گذشته بلومبرگ یک گزارش اختصاصی منتشر کرد و گفت که ممکنه که کشور روسیه بخواد میانجیگری بکنه بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی. اون زمان کرملین این خبر رو تایید رسمی نکرده بود. ما الان به شکل رسمی تایید این خبر رو داریم. هم یوری یوشانکوف که از دوستان نزدیک آقای پوتین هست و در مذاکرات ریاض هم با آمریکایی‌ها شرکت کرده بود، روز گذشته سه‌شنبه عصر به وقت مسکو این رو تایید کرد و هم آقای پسکوف سخنگوی کرملین هم روز چهارشنبه این رو تایید کرد. پس ما الان میدونیم که در تماس تلفنی که آقای ترامپ با آقای پوتین داشت 90 دقیقه با هم حرف زدن. در ماه فوریه اون تماس مهم صورت گرفت. آقای ترامپ هم راجبش بسیار نوشت. اونجا آقای ترامپ پای تلفن ابراز نگرانی کرده بود از برنامه هسته‌ای ایران، از بحران هسته‌ای ایران. پوتین پیشنهاد میده به ترامپ که من میتونم این اختلاف رو حل بکنم، من میتونم با ایران صحبت بکنم. آقای ترامپ هم قبول میکنه. بعد از اون هست که مذاکرات ریاض چند روز بعد از اون برگزار میشه. در اون مذاکرات بدون اینکه به جزئیات بپردازن به یک کلیتی از بحث بحران هسته‌ای ایران اشاره کردن. این چیزیه که شنیدیم که جزئیاتی به هیچ عنوان مطرح نشده و حالا بعد از اون هم ما دیدیم که خب لاوروف به ایران سفر کرد. حالا بلومبرگ آمد این خبر رو منتشر کرد. روس‌ها مجبور شدن که علنی راجبش صحبت بکنند و دارن میگن در ملاقات بعدی که با طرف آمریکایی خواهند داشت هم باز راجب ایران در کنار بحث‌های دیگری که دارن انجام میدن صحبت خواهند کرد. بحث‌های مفصلی رو روسیه و ایالات متحده با هم دارن انجام میدن، از نزدیکی‌های اقتصادی و سیاسی گرفته تا بحث اوکراین. اینجا بحث ایران هم داره بهش اضافه میشه. بسیاری معتقدند که وارد شدن روسیه میتونه از یک طرف جمهوری اسلامی رو تحت این فشار قرار بده که قبول بکنه خواسته ایالات متحده رو، مبنی بر اینکه به کل برنامه هسته‌ایش رو بگذاره کنار، که اگر چنین نکنه اتحادش با روسیه ممکنه مخدوش بشه و دچار اختلالاتی بشه. این تحلیل برخی افراد هست. برخی دیگه معتقدن که به هیچ عنوان روسیه نمیتونه یک میانجی مناسبی در این میان باشه، چون خیر ایالات متحده رو نمیخواد و خیر منفعت ملی ایالات متحده رو اصلا نمیخواد، اصلا متوجه امنیت ملی ایالات متحده نیست. الان این بحث ها اینجا مطرح هست راجع به میانجیگری روسیه. اما اگر نگاه بکنیم همین بحث اتحادیه اروپا که خودت داشتی بهش اشاره میکردی، گزارشی رو آژانس منتشر کرد هفته گذشته، ما هم راجع بهش صحبت کردیم. این گزارش رو آقای گروسی در شورای حکام در جلسه‌اش ارائه داده و در جواب به اون گزارش کشورها میان یا بیانیه میدن یا سخنرانی میکنن. اتحادیه اروپا یک بیانیه رو در واکنش به آقای گروسی داده. آقای اولیانوف که نماینده روسیه است در سازمان‌های بین‌المللی، او هم واکنش نشون داده. اتحادیه اروپا میگه که جمهوری اسلامی بیاد به شکل داوطلبانه پروتکل الحاقی رو اجرایی بکنه. به شدت ابراز نگرانی کردن راجع به اون گزارش مفصل و جامع دارن صحبت میکنن که پیشتر از آقای گروسی خواسته بودن که اون رو بنویسه. آقای اولیانوف از اون طرف میگه که نه، این گزارش ساختگی است، جعلی است و جمهوری اسلامی داره زیر سایه آژانس 60% غنیسازی میکنه. به این معنی که اگر زیر سایه آژانس 90% غنیسازی بکنه هم آیا مقبول هست یا نه؟ ممنونم از تو. سمیرا قرایی خبرنگارمون از وزارت خارجه آمریکا. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، هم از نیویورک به ما پیوسته. آقای طالبلو، کجا قرار میگیره مسکو در مذاکرات احتمالی بین تهران و واشنگتن؟ به نظر میرسه که از حدس و گمان و زمزمه حالا داره به یک بازیگر جدی‌تری تبدیل میشه.
مرسی از دعوتت فرداد خان. خب مثل که مسکو دنبال احیای یک به اصطلاح منزل بین منزلتین دیگه، دنبال منافع خودشه طبیعتاً در این بکشمکش‌های آمریکا و ناتو در برابر اوکراین و بخواد به نظر من آمریکا رو در این دام یا به این حداقل به یه چالشی بندازه که اینه که آمریکا رو وادار کنه مثلا دست از مثلا حمایت دولت اوکراین و زلنسکی و غیر و ذالک برداره که بتونه مثلا یک پادرمیونی، یک میانجیگری ایجاد کنه در خاورمیانه بین جمهوری اسلامی ایران و و خود دولت ایالات متحده. همزمان هم دنبال منافع خودشه، منافع اقتصادی و حتی منافع هسته‌ای. اگه ما یادمون باشه وقتی این 5+1 شکل گرفت و نقش روسیه در اون 5+1 از زمان 2006 تا به حال پررنگتر شد، وقتی رسیدیم به برجام خب سازمان‌های اتمی روسیه مانند روساتام و دیگران یه سری مجوزهای از دولت آمریکا می‌گرفتند که بتونن یه سری فعالیت‌های هسته‌ای رو در ایران انجام بدن و تا حتی انقدر پیشرفته بود نقش روسیه در برنامه اتمی ایران که قرار بود یک نقشی اگه اشتباه نکنم در همون تأسیسات فوردو هم اینا داشته باشه. بنابراین به نظر من هم به خاطر اولویت خاموش کردن جنگ اوکراین و ثابت نگه داشتن پیروزی‌های نظامی روسیه در شرق اروپا، روسیه وارد این میانجیگری شده که آمریکا رو به اصطلاح خودم همین در این دام بندازه و همزمان هم دنبال یه جوری حالا ایران رو فروختن به قیمت مناسب به غرب نه، ولی یک سودی اینجا بکنه اگه یه چیزی یک قراردادی مانند برجام که دولت مشکل هسته‌ای رو حل نمی‌کنه ولی به تأخیر میندازه و یک جایی ایجاد میکنه واسه شبکه‌های مانند روساتام. گفتید فروختن ایران به قیمت مناسب به غرب، چه هست منظورتون از این فروختن؟ یعنی چه توافقی هست که در اون به نظرتون مسکو تهران رو خواهد فروخت؟ به نظر من به این سمت میره ولی نتیجه نمیده. خب یعنی چی؟ یعنی اینی که خب روسیه میخواد با این باور که میتونه ایران رو دیلیور کنه یا بیاره سمت میز مذاکره و بره به سمت راه حل هسته‌ای، در حال اینی که هیچ راه حلی جز تغییر نظام به نظر من وجود نداره، یه جوری آمریکا رو بیاره وسط که هم یک در این دام بیفته که هم مثلا هم دست از دولت اوکراین برداره و هم زمانم بگی که خب یه قرارداد به دست اومد و دیگه و مثلا ما دیگه نیازی نیست آمریکا روی جمهوری اسلامی در خاورمیانه تمرکز کنه و دوباره نقش خودش رو به عنوان یک میانجی بین آمریکا و ایران پررنگتر کنه. و به نظر منم اگه نگاه کنیم به یه سری رسانه‌های داخل ایران می‌بینیم که دقیقاً نگرانه یه سری رسانه‌های مثلا شرق و رسانه‌های اصلاح طلب دیگه دقیقاً همینه که وارد شدن روسیه در این بیزنس مذاکرات با آمریکا به اصطلاح به این نتیجه میرسه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از نیویورک با ما. مرسی. آکسیوس میگه دولت ترامپ مذاکرات مستقیمی رو در دوحه با گروه حماس درباره آزادی گروگان‌های آمریکایی در غزه و امکان دستیابی به توافقی گسترده‌تر برای پایان جنگ انجام داده. در این گزارش آمده مذاکرات در هفته‌های اخیر توسط آدم بولر، فرستاده ویژه آمریکا در امور گروگان‌ها انجام شده و بی‌سابقه است. به این دلیل که واشنگتن از زمان تعیین حماس به عنوان یک سازمان تروریستی در سال 1997 هرگز مستقیما با این گروه مذاکره نکرده بود. آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، این که مستقیما دارن مذاکره میکنن نکته عجیب و جدیدی است، اینطور نیست؟ آقای ترامپ است کارهایی که ایشون میکنن همشون تقریبا جدید و برای خیلی ها عجیب هستند. ایشون نرم ها رو یکی پس از دیگری دارد میشکند در مورد نحوه سیاست خارجی آمریکا، به خصوص در زمینه خاورمیانه با ایده های جدیدی که دارند و افرادی هم که زیر دست ایشون کار میکنن مثل آقای آدم بولر که اشاره کردید. خب رئیس ایشون آقای استیو ویتکاف است و خانم مورگان اورتگاس هم که بارها با ایران اینترنشنال صحبت کردن، ایشون هم مشاوری است که با آقای آدم بولر کار میکنن. در طول این مدت بی سر و صدا این افراد در حال مذاکره با دولت‌های
مختلف عربی بودن، با اسرائیل بودن در منطقه و الان اکسیوس میگوید که این اتفاقا بین آقای آدم بولر و مقامات حماس افتاده است. اکسیوس گزارشش میگوید که آمریکایی‌ها قبلش به اسرائیل خبر نداده بودن، اسرائیلی‌ها بعداً متوجه شدن. ولی امروز خانم کارولاین لیوت سخنگوی کاخ سفید در کنفرانس مطبوعاتی از ایشون سوال شد در این باره و گفت آقای آدم بولر و آقای استیو ویتکاف اختیار تام دارند در مورد مذاکرات در خاورمیانه. گفت جزئیاتی در این باره نمیداد. خبرنگاران پرسیدن آیا به مواردی غیر از آزادی گروگان‌ها رو هم شامل می‌شود این مذاکرات بین آمریکا و حماس؟ خانم لیوت گفت حاضر نیست اطلاعات بیشتری بدهد. میدونیم که اسرائیلی‌ها باور دارند حداقل 22 گروگان دیگر در دست حماس است. 2 نفر هم سرنوشتشون مشخص نیست. 5 تای اینها گفته می‌شود آمریکایی هستند. آیا این مذاکرات شامل افراد غیر آمریکایی هم خواهد شد؟ اون گروگان‌های غیر آمریکایی؟ آمریکایی‌ها گفتن بله، گفتن با حماس صحبت کردن مستقیم برای آزادی اون آمریکایی‌ها، ولی شامل آزادی بقیه گروگان‌ها هم بوده است. و الان فعلا این خبر تازه در واشنگتن پخش شده است، اینکه دولت آمریکا ناگهان 180 درجه تغییر سیاست میدهد. در زمان دولت بایدن هم حتی با اینکه خیلی فشار می آوردن به اسرائیل برای توقف جنگ، دولت بایدن هیچ وقت به طور مستقیم نرفت مذاکره کنه با حماس. اما الان دولت ترامپ به نظر میاد از این داستان ابایی هم ندارد و در این حال فشارهایی هم که به اسرائیل وارد کرده است در این چند مدت، به خاطر که اسرائیلی ها اون آتش بس اولیه‌ای که با حماس داشتند تاریخ انقضاش چند روز پیش بود و به پایان رسید و اسرائیلی‌ها آماده بودند که دوباره حمله کنند به غزه. مطبوعات آمریکایی میگویند به خاطر فشارهای دولت ترامپ این حمله اسرائیلی‌ها هم فعلا به تعویق افتاده است و الان فعلا هر دو طرف منتظر هستند ببینند سرنوشت این گروگان‌ها چه می‌شود و مرحله بعدی آتش بس خواهد بود یا دو طرف وارد جنگ تمام عیار خواهند شد دوباره. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا بود. به مناسبت 8 مارس 18 اسفند روز جهانی زنان، چند نهاد و سازمان فعال حقوق بشری یک فراخوان سراسری برای حمایت از زنان ایرانی منتشر کردند. این نهادها گفتند در همراهی با کارزار سراسری به مناسبت روز جهانی زنان در شهرهای مختلفی در آلمان، دانمارک، سوئد، فنلاند و بعضی کشورهای دیگه گرد همایی برگزار می‌کنند. اینجا در آمریکا هم برنامه با حضور بعضی از آسیب دیدگان چشمی جنبش مهسا برگزار میشه. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و یکی از بنیانگذاران این مراسم با ماست. آقای آرام، بیشتر به ما بگوید در مورد برنامه‌تون چه کار میخواید بکنید به خصوص در واشنگتن دی سی؟ اشاره کردین 10 در واقع شبکه در نقاط مختلف جهان با همدیگه فراخوان مشترکی رو اعلام کردن. اینم در نوع خودش جالبه برای اینکه بعد از آغاز جنبش انقلابی مهسا در واقع تغییر و تحولاتی در شکل اعتراضات و نحوه سازماندهی در واقع مواجهه مخالفین جمهوری اسلامی با در واقع اون شکل گرفت و ایجاد شد. از جمله نهادها و سازمان‌های فراجناحی در نقاط مختلف جهان شکل گرفتن، مورد استقبال جامعه ایرانی در خارج از کشور قرار گرفتن و اونها نقطه اتصالشون این شبکه‌ها هستن که برای هماهنگی بیشتر در نقاط مختلف، یکیش یافیران در آمریکاست که ایالت‌های مختلف در آمریکا رو پوشش میده، هماهنگ میکنه، یکیش کارزار نبع اعدام، شبکه نیکاس، شبکه‌های مختلفی گرد هم اومدن. از جمله این برنامه که از غرب آمریکا، سان فرانسیسکو تا مینیاپولیس و شرق واشنگتن دی سی و تا شهرهایی که شما اشاره کردین در نقاط مختلف اروپا، فراخوان‌های دیگه‌ای هم هستش که استرالیا و کانادا و اینا رو، قاره‌های مختلف رو به هم وصل میکنه و همه اینها در اعتراض به وضعیت، به رنج روزمره زنان ایرانی. مسئله زنان و حقوق زنان یه مسئله جهانیه. در همین واشنگتن دی سی هم تجمع بزرگی رو احتمالاً شاهدش خواهیم بود در نقاط مختلف جهان، در اروپا. اما مسئله زنان در ایران اهمیت چند صد برابری پیدا میکنه، به خصوص به خاطر وضعیتی که دارن. همین چند روز پیش در مجلس توماری رو از نگرانی پوشش زنان به خاطر رسیدن عید و بعدم خنک‌تر شدن، گرمتر شدن هوا، این نگرانی‌ها رو ایجاد کرده که بخوان در واقع سرکوب شدیدتری علیه زنان داشته باشن.
باشن. در بیانیه مشترک این 10 نهاد هم اعلام شده که مسئله پوشش اجباری، زنان زندانی و احکام اعدامی که برای برخی از زندانیان عقیدتی سیاسی زنان در واقع اعلام شده، اینها نگرانی هایی هست که باعث شده این فراخوان رو شکل بده و این گروه ها بخوان که چنین اکسیون های مختلفی از تجمع، از پنل، از نشست های مختلف رو در نقاط مختلف شکل بدن. چه تفاوتی داره مراسم امسال با سالهای دیگر به نظرتون؟ شاید بشه تفاوتش رو از بعد و قبل از جنبش انقلابی مهسا در واقع بهش اشاره کرد. من سابقه یا سراغ ندارم به این گستردگی، به این هماهنگی، به این شکل از در واقع ارتباط بین شبکه‌های مختلف، نهادهای فراجناحی در نقاط مختلف برای همبستگی ایرانی‌ها به این شکل گرفته باشه. یکی از به نظرم تفاوت‌های عمده این هست، نکته مهم استمرارشونه، اینها ادامه دار بودن این اعتراضات با توجه به فراز و نشیب‌های اتفاقات در داخل ایران، اما وظیفه ایرانیان خارج کشور که این مسئله رو ادامه بدن، یعنی مبارزه رو، انعکاس صدای داخل رو ادامه بدن. نکته مهمتر که به نظرم اهمیت داره، حضور برجسته زنان در این نشست‌ها، در این برگزار کردنها، در این هماهنگی‌ها. تو همه این شبکه‌ها تعداد بسیار زیادی از زنان حضور دارند در پنل‌های مختلف، در شهرهای مختلف. من نگاه می‌کردم تقریباً پنل‌ها و نشست‌ها اکثراً تمام زنان است. به نظر من این هم برجستگی حضور زنان رو نشون میده، نقششون رو در هماهنگ کردن چنین در واقع آکسیون‌هایی، و از همه مهمتر اینه که در واقع شکل برگزاری اعتراضات و برنامه‌ها هم از این جهت تغییر کرده. و خیلی کوتاه اگر بگید واقعا روی زمین در داخل به خصوص به نظرتون تاثیر کارزارهای این چنینی چطور هست؟ راجع به این خیلی صحبت شده. یه بخشی همبستگی اعلام همراهی با آنچه در ایران اتفاق میفته و یکی استمرار مبارزه، استمرار ما خارج از کشور میتونیم از امکاناتمون برای انعکاس صدای داخل استفاده کنیم. به اشکال مختلف داره این اتفاق میفته و باید ادامه پیدا کنه. مبارزه هم پیروزیش تو یه شب و دو شب نیست، برای همین این استمرار حضوره که تاثیرات داخلی و خارجی خواهد داشت. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از واشنگتن دی سی با ما. خب فرصت کوتاهی داریم قبل از پایان برنامه تا به آتن بریم. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از یونان مقابل پارلمان این کشور. احتمالاً در جریان هستید که اعتراضات در نقاط مختلف یونان به خصوص در آتن در روزهای اخیر به خشونت کشیده شده، جایی که اعتراضات مردمی به برخورد مرگبار 2 قطار در سال 2023 به درگیری با پلیس کشیده شده. هزاران نفر همطور که در تصویرم بخشش رو می‌بینید در خیابان‌های آتن و همطور شهرهای بزرگ دیگر یونان در این روزها تجمع کردن و شعار سر میدن. این حادثه نه تنها بحث‌های گسترده‌ای رو درباره مشکلات سیستم حمل و نقل ریلی در داخل یونان به همراه داشته، اعتماد عمومی به دولت رو هم به شدت متزلزل کرده. معترضان میگن این فقط یک حادثه نبوده، بلکه نتیجه سالها سوء مدیریت و بی‌توجهی به امنیت مسافران در یونان بوده. البته آتن با تظاهرات این چنینی چندان ناآشنا نیست. احتمالاً به یاد داری تقریباً 1 دهه پیش هم روبروی پارلمان یونان که در تصویر هم می‌بینید تظاهرات گسترده‌ای شکل گرفته بود به خاطر بحران اقتصادی اتحادیه اروپا که نتیجه سنگینی روی یونان هم داشت. در پی این اعتراضات گسترده حالا پارلمان یونان تصمیم به تشکیل کمیته‌ای برای بررسی عملکرد وزیر دولت در مدیریت پیامدهای این حادثه گرفته. با ادامه تناشای سوال بزرگ مطرح شده که آیا دولت میتونه با اصلاحات تا اندازه این خشم عمومی رو کم بکنه یا نه. تصاویر زنده رو میبینید از آتن یونان، جایی که معترضان به آنچه که ناکارآمدی دولت در مدیریت سامانه‌های حمل و نقلی میخونند به خیابون‌ها آمدن. برنامه رو با همین تصاویر زنده از آتن به پایان میبریم.